در این جنگ جمل دشمنان شکست خوردن، امیرالمؤمنین پیروز شدن. یه عده زنهای دشمنا که شکست خورده بودن تظاهرات کردن تو روی امیرالمؤمنین و فحش به امیرالمؤمنین دادن. ببینید تاریخو. امیرالمؤمنین یه دونه از این زنها رو نه کشت، نه حبس کرد، نه شکنجه کرد، نه اجازه داد کسی به اینها برخورد تندی بکن. مقابل این امیرالمؤمنین معاویه ها و امثال معاویه ها و بنی امیه و بنی العباس و امثالشون اینا اومدن. این ماه مبارک که همه چیز درش ثوابش بیشتره، از همین ماه مبارک شروع کنید دفاع از خدای عزوجل، از قرآن کریم، از پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله، از حضرت زهرا سلام الله علیها، از 12 امام علیهم السلام و همت کنید قدری که میتونید که کوتاهی نشده باشه رسوا کردن بنی امیه و بنی العباس توی دنیا. این واجب امروز، هر کی نکنه اون قدری که میتونه این حرام انجام داده.